یه بچه خوب بزرگ همیشه ورزش میکنه. یه بچه خوب و زرنگ همیشه ورزش میکنه. بعد یه صبحونه خوب میره و نرمش میکنه. کتاب‌های مدرسه رو تو کمد بر میداره. با یه خوراکی مفید درون کیفش میذاره. وقتی میره به مدرسه با دوستاش بازی میکنه. با تلاش و با ادبش استاد راضی میکنه. غذاهای خوب میخوره توی خونه به اندازه. نه پرخوری نه کمخوری، یادت باشه این یه رازه. اما کسی که تنبله همش به فکر خوردنه، نمیدونه که پرخوری دشمن سخت بدنه. هر چیزی که میخوره باز میگه مامان من گشنمه، از این میخوام از اون میخوام، بازم بیار اینا کمه. هر چیزی که دلش میخواد هی میخوره تو مهمونی. شیطون بهش میگه بدو بازم بخور جا نمونی. هر کسی پرخوری کنه آخر کار مریض میشه. مجبوره تا این که بره مطب دکتر همیشه. پس بچه ها یاد بگیریم هیچ وقتی پرخور نباشیم. زرنگ باشیم تا که توی دلهای مردم جا بشیم. بین غذا آب نخوریم، این حدیث امام رضاست. گوش دادن به این حدیث راز سلامتی ماست. قبل نشستن سر سفره دستمون رو بشوریم. بچه ها قبل از غذا کمی نمک هم بخوریم. شکر خدای مهربون از هر چیزی واجب تره. وقت شروع غذامون بسم الله یادمون نره.